نمایش دادن سوالها. در ویدیوی قبلی یک لیست به نام اسکورکیپر ساختیم و چند آیکون داخل آن ذخیره کردیم. بعد این لیست را به پراپرتی چیلدرن دادیم تا جوابهای کاربر را نشان دهد. هر بار که روی دکمه ترو کلیک می شد یک آیکون جدید به این لیست اضافه می کردیم. فعلا این کدها را حذف می کنیم و تمام آیکون ها را از داخل اسکورکیپر پاک می کنیم و فایل ذخیره می کنیم. اما می بینیم که هنوز آیکون ها داخل اپلیکیشن دیده می شود. دلیل از اینه که وقتی با کنترل اس ذخیره می کنیم هات ریلود اجرا می شود. در هات ریلود استیت اپلیکیشن حفظ می شود. یعنی متغیر اسکورکیپر هنوز مقادیر قبلی یعنی آیکون ها را در خود نگه داشته. برای اینکه استیت اپلیکیشن و متغیرها کاملا ریست شود باید از هات ریستارت استفاده کنیم یا روی دکمه رن کلیک کنیم. حالا می‌بینیم که آیکون ها کاملا حذف شده. اپلیکیشن کویز به این صورت کار می‌کند که با کلیک روی هر کدام از دکمه ها سوال عوض می شود. تا اینجا در اپلیکیشن به جای سوال ها فقط یک متن ثابت نمایش می‌دادیم. حالا بیایید سوال‌های واقعی را به اپلیکیشن اضافه کنیم. من 3 سوال به همراه جواب‌هایشان را در یک استیکی نوت ذخیره کردم. حالا می‌خوایم این سوال‌ها را داخل اپلیکیشن استفاده کنیم. برای ذخیره کردن سوال‌ها از یک لیست استفاده می‌کنیم. چون سوال‌ها متنی هستند، نوع داده لیست را استرینگ در نظر می‌گیریم. اسم این لیست را questions می‌گذاریم. و آن را برابر با یک لیست خالی یعنی اسکوار برکت قرار می دهیم. داخل این برکت ها می تونیم سوال ها را اضافه کنیم. حالا سوال اول با سینگل کوتیشن کپی و اینجا پست می کنیم و بعد از آن یک کاما می گذاریم. بعد سوال دوم و کاما. در نهایت سوال سوم را اضافه می کنیم. فاصله های اضافی را حذف می کنیم. در سوال سوم یک اپاستراف داریم که قبل از آن یک بکسلش قرار داده شده. دلیل از او اینه که بعضی کاراکترها در زبانهای برنامه نویسی معنی خاصه دارن. وقتی داخل یک استرینگ بخوایم از این کاراکترها استفاده کنیم، باید از اسکیپ کاراکتر استفاده کنیم که همان بکسلش هست. اگر بکسلش را حذف کنیم، برنامه با ارور مواجه می شود. چون متن در برنامه نویسی باید بین 2 کوتیشن قرار بگیرد و وجود کوتیشن اضافی باعث به هم خوردن ساختار کد می شود. پس برای حل این مشکل هر وقت داخل متن از کاراکترهای مثل اپاستراف استفاده می کنیم باید قبل از آنها یک بکسلش بگذاریم تا از حالت خاص خارج شوند. حالا یک چالش برای شما دارم. بیایید دومین سوال لیست را به جای این متن نمایش دهید. امیدوارم چالش را حل کرده باشید. حالا بیایید با هم بررسی کنیم. اسکرول میکنیم پایین. به جای این متن نام لیست یعنی questions را میگذاریم و داخل برکت ها عدد 1 قرار میدهیم تا سوال دوم نمایش داده شود. کد را ذخیره میکنیم. میبینیم که حالا سوال دوم داخل تکست نمایش داده می شود. اگر بخوایم سوال اول لیست را نمایش دهیم 2 را وجود داره یا میتونیم بنویسیم questions.first یا داخل برکت ها اندکس صفرم را قرار می دهیم. حالا میخوایم وقتی یوزر روی یکی از دکمه ها کلیک می کند سوال بعدی به او نشان داده شود. برای این کار به یک متغیر نیاز داریم تا شماره اندکس سوال فعلی را داخل آن ذخیره کنیم و هر بار که یوزر روی یکی از دکمه ها کلیک می کند این عدد یک افزایش پیدا کند. پس یک متغیر از نوع اینت به نام question number می سازیم و مقدار اولیه آن را 0 می گذاریم چون اندکس لیست ها از 0 شروع می شود. در مراحل بعدی از این متغیر استفاده می کنیم تا سوال ها به ترتیب و به صورت داینامیک نمایش داده شوند.
حالا داخل وجت تکست بین برکت ها به جای 0 کوئسچن نامبر را می نویسیم و کد را ذخیره می کنیم. هنوز هم اولین سوال نمایش داده می شود چون مقدار کوئسچن نامبر هنوز 0 است. حالا یک چالش دیگر برای شما. ویدیو را پاس کنید و طور کد بنویسید که هر بار روی یکی از دکمه ها کلیک می شود، یک واحد به مقدار کوئسچن نامبر اضافه شود. خیلی خوب. حالا بیاید این کار را انجام دهیم. داخل تابع آن پرست دکمه ترو می نویسیم کوئسچن نامبر مساوی میشه به کوئسچن نامبر مثبت 1 و سیمیکالن. یعنی مقدار قبلی متغیر را با عدد 1 جمع میکنیم و نتیجه را دوباره داخل همان متغیر ذخیره میکنیم. برای این کار یک راه ساده تر هم وجود داره. میتونیم بنویسیم کوئسچن نامبر پلاس پلاس. هر بار که این دستور اجرا بشه یک واحد به مقدار کوئسچن نامبر اضافه میشه. حالا همین کار را برای دکمه فالس هم انجام میدیم. این خط کد را کپی میکنیم و داخل تابع آن پرست دکمه فالس هم قرار میدیم. برای اینکه مطمئن شیم مقدار کوئسچن نامبر تغییر میکند آن را پرنت میکنیم. پس دستور پرنت را مینویسیم. هم داخل دکمه فالس و هم داخل دکمه ترو میگذاریم. حالا کد را ذخیره میکنیم. اپلیکیشن را اجرا میکنیم و روی دکمه ها کلیک میکنیم. در کانسول میبینیم که مقدار کوئسچن نامبر زیاد میشود و همچنین چاپ میشود، اما خود سوال تغییر نمی کند. به نظر شما دلیل از این چیه؟ بله دقیقاً. دلیل از او اینه که این تغییرات داخل تابع ست استیت قرار نگرفته. تا زمانی که تغییرات داخل ست استیت نباشه، فلاتر در زمان رن تایم متوجه تغییر نمیشه و یو آی دوباره ساخته نمیشه. پس تابع ست استیت را صدا میزنیم و دستور افزایش مقدار کوئسچن نامبر را داخل آن میگذاریم. همین کار را برای دکمه فالس هم انجام میدیم. حالا کد ذخیره میکنیم. میبینیم که آخرین سوال لیست نمایش داده میشود. اما اگر دوباره روی یکی از دکمه ها کلیک کنیم یک ارور نمایش داده میشود. این خطا از نوع رنج ارور هست. پیام خطا میگوید مقدار داده شده 3 هست. در حالی که اندکس های معتبر لیست فقط از 0 تا 2 هستند. اگر در تب رن کم و بالا اسکرول کنیم همین خطا را دوباره میبینیم. اینجا مشخص می شود که مقدار کوئسچن نامبر برابر با 3 شده. این یعنی ما سعی کردیم به اندکس خارج از محدوده لیست دسترسی پیدا کنیم. در لیست ما 3 تا المنت وجود داره. عنصر اول در اندکس 0، عنصر دوم در اندکس 1 و عنصر سوم در اندکس 2 قرار داره. اما ما تلاش کردیم به عنصر 4 لیست دسترسی داشته باشیم، در حالی که اصلا سوال 4 وجود نداره. به همه دلیله که اپلیکیشن ما ارور میده و میگوید که اندکس سوم خارج از محدوده لیسته. شاید برای شما سوال باشد که چرا مقدار کوئسچن نامبر برابر با 3 شده، در حالی که بعد از رسیدن به آخرین سوال فقط یک بار کلیک کردیم. دلیل از او اینه که وقتی از هات ریلود استفاده میکنیم مقدار متغیرها ریست نمیشن و آخرین مقدار داخل از اونا باقی میماند. این حالت تا زمان ادامه دارد که ما هات ری استارت انجام بدیم و مقدار متغیرها دوباره به 0 برگردد. حالا هات ری استارت میکنیم. وقتی برنامه دوباره اجرا می شود، اولین سوال لیست نمایش داده می شود. با یک بار کلیک سوال دوم نمایش داده می شود. بار بعدی کلیک می کنیم و سوال سوم را می بینیم. اما اگر یک بار دیگر هم روی دکمه ها کلیک کنیم، اپلیکیشن کرش می شود. چون دیگر سوال داخل لیست وجود نداره. پس اپلیکیشن ما فقط تا زمان درست کار می کند که هنوز سوال در لیست باقی مانده باشد. به محض اینکه سوال ها تمام شود، کلیک روی دکمه ها باعث خطا می شود. خیلی خوب. در ویدیوی بعدی یاد می گیریم چطور پاسخهای یوزر را بررسی کنیم و ببینیم جواب ها درست هستند یا نه.